سراغ بحث سیب زمینی. نمیدونیم واقعا باید خندید، باید گریه کرد. سالومه در برنامه خودش مفصلا بهش پرداخته. فقط اضافه کنم که تا همین چند روز پیش بحران کمبود و افزایش شدید قیمت سیب زمینی در صدر خبرهای ایران بوده و ما هم هر شب داشتیم پوشش میدادیم. اما حالا مشخص شده که اصل ماجرا اصلا چیه و حکومت چطور این بحران خودساخته رو داره درمان میکنه. حمیدرضا بخشی عضو کمیسیون مواد غذایی اتاق اصناف حکومت توی گفتگوی خبری شگفت آور پرده از راز این کمبود سیب زمینی و افزایش قیمت اون برداشته. او گفته حکومت سیب زمینی رو با قیمت پایین به عراق صادر کرده، بعد از اون که کمبود پیش اومد و سیب زمینی حسابی گرون شد، همون سیب زمینی 15,000 تومانی رو که صادر کرده بود به قیمت 35,000 تومان مجددا وارد کرده. ما یک میزان مصرف سیب زمینی در کشور داریم. تقریبا 1.5 برابر مصرفمون ما تولید داریم. چرا کمبود داریم؟ چون بیش از میزان مصرفمون اقدام به صادرات کردیم. و افرادی که صادر کردن به عنوان مثال سیب زمینی رو کیلو 15,000 تومان صادر کردن، بعد که کمبود اومده کیلو 35,000 تومان وارد کردن. من به شما قول میدم اون سیب زمینی که وارد شده سیب زمینی خودمونه. بله، اما برای اینکه به ابعاد این چرخه در واقع عجیب و غریب پی ببریم کمی بهتره به عقب برگردیم. این بحران بعد از اون آغاز شد که در پاییز گذشته خبرگزاری‌های حکومتی از افزایش صادرات غیر نفتی جمهوری اسلامی به کشورهای همسایه خبر دادند و اون رو پیروزی علیه تحریم‌های بین‌المللی دونسته بودند. طبق آمار منتشر شده در سامانه‌های گمرک ایران که خبرگزاری حکومتی هم اون رو منتشر کردند، تا دی ماه امسال بیش از 300,000 تن سیب زمینی به عراق صادر شده. در بهمن ماه با افزایش شدید قیمت سیب زمینی خبرگزاری‌های حکومت از جمله رسانه‌های نزدیک به علی خامنه‌ای گزارش دادند که دلیل این افزایش قیمت صادرات بی‌رویه سیب زمینی به وسیله دولت پزشکیان بوده. با بالا گرفتن اعتراضات مردمی، خبرگزاری‌های حکومتی از جمله صدا و سیما با پخش گزارش‌های متعدد از معادن میوه و تره‌بار گفتن که با واردات سیب زمینی مشکل کمبود سیب زمینی در بازار حل میشه و قیمت اونها هم کاهش پیدا کرده. مثل این گزارش صدا و سیما که حدود 1 ماه پیش پخش شد. ساعت 10 شب اینجا میدان مرکزی میوه و تره‌بار، کامیون هایی که اینجا هستن همه بار سیب زمینی دارن. چقدر بار سیب زمینی آوردی؟ 10 تن. از کجا؟ همدان. سیب زمینی از زنجان شهرستان خداونده. به این ترتیب بار مورد نیاز میادین میوه و تره‌بار هم تامین شده. همچنین مجوز واردات 50,000 تن سیب زمینی هم از سوی وزارت جهاد کشاورزی صادر شد. بله، و حالا مشخص شده که در واقع اصل ماجرا چیه و حکومت چطور این بحران خودساخته رو داره درمان میکنه. خودشون بحران درست میکنن، خودشون هم مثلا درمان میکنن. برای بررسی بیشتر این خبر مهتاب قلیزاده روی خط اسکایپ همراه ما هستند. خانم قلیزاده، با درود و سپاس از حضور شما در برنامه امشب. به نظر شما این چرخه به صورت عمدی و برای کسب درآمد ایجاد شده یا مشکل ناکارآمدیه یا اینکه هر دوتای اونها؟ خب به قطع این وضعیت ناشی از ناکارآمدیه و محصول هر ناکارآمدی توی تجارت کسب درآمد برای سوداگران و افراد سودجوه. پس باید گفت این دست اختلال هایی که در بازارهای کالایی و فرآیندهای تجاری شاهد اون هستیم جیب یک عده محدود رو پر خواهد کرد. اما خب سوال اینه که واقعا چرا باید چنین پدیده عجیبی در ایران رخ بده و برنده این وضعیت چه کسانی هستن؟ من گمان میکنم که ما باید این مسئله رو خیلی کلانتر از واردات سیب زمینی یا یک کالای خاص ببینیم. به طور کلی مسئله تجارت و مبادلات اقتصادی کشورها با هم نیازمند پذیرش قواعد تجاری دنیا و احترام به قواعد بازرگانی آزاده. اما توی ایران دستگاه حکمرانی نه تنها این قواعد رو نپذیرفته، بلکه کشور رو در شرایطی قرار داده که تحریم هم بشه و این تحریم تجارت کالا رو که باید یکی از شفافترین بخش‌های اقتصاد باشه به یه بخش فاسد و حیات خلوت برای رانت و دزدی تبدیل کرد.
به طور کلی روندهای تجاری توی ایران و قواعد و ضوابط اون به ویژه در شرایطی که بهانه‌ای به اسم تحریم وجود داره روندهای خیلی غیر شفافی رو ایجاد کرده و میتونیم بگیم که بزرگترین عامل اون هم این هست که دولت خودش رو متولی همه چیز میدونه. مثلا توی این مورد اخیر باید بپرسیم که چرا باید درباره اینکه چقدر سیب زمینی صادر بشه یا به کجا صادر بشه یا مواردی از این دست دولت تصمیم میگیره و این یک سری سوالهای حیاتیه که ما باید اونها رو مطرح کنیم. توی بیشتر کشورهای دنیا خود تولید کنندگان هستن که چنین تصمیماتی میگیرن، نه دولت. درباره کالایی مثل سیب زمینی دولت مدتی صادرات رو ممنوع کرده بود و بعد اعلام کرد که قراره برای عراق معافیت قائل بشه و حالا مشخص شده که چنین فساد عجیبی توش رخ داده. این وضعیت به احتمال زیاد نتیجه یک زد و بند بین سوداگران و افراد صاحب نفوذ توی دستگاه‌های دولتی مثل گمرک و وزارت کشاورزی و وزارت صنعت بوده، وگرنه توی یک چرخه طبیعی امکان نداره چنین چیزی رخ بده. بله. خانم قلی‌زاده، این چرخه چه آسیبی به اقتصاد ایران میزنه به غیر از بلایی که داره سر شهروندان میاره؟ ببینید، ما به طور کلی با یک تجارت مختل شده در ایران مواجه هستیم. بخشی از این اختلال ناشی از تحریم‌هایی که خب عامل مستقیمش خود حاکمیته، بخشی دیگه هم ناشی از دستکاری بازارها، توزیع رانت به اسم یارانه است و فساد و قوانین ضد رقابتیه که باز هم عامل اصلیش حکومته. یعنی هم تحریم‌ها یک مانع برای تجارت ما هستند و همین که در این بخش دچار فساد دولتی هستیم ما. ببینید، همونطوری که بهتون گفتم مهمترین آسیب چنین وضعیتی کاهش درآمدهای ارزی کشوره که دودش به چشم همه مردم میره. به یاد دارم که آقای عباس آخوندی وزیر اسبق راه و شهرسازی گفته بود سالانه 20 تا 25 میلیارد دلار هزینه تجارت توی شرایط تحریمی رو میدیم. در واقع هزینه دور زدن تحریم ها. خب حجم کل تجارت ایران چقدره؟ یه چیزی هولوش 100 تا 150 میلیارد دلار. پس ما حدود 25% کل تجارت خارجیمون رو داریم توی چاه فساد و سوداگران وابسته به حکومت میریزیم. پرونده های مثل چای دبش که بزرگترین پرونده اختلاس توی تاریخ ایران بوده هم از همین جنسه. این وضعیت به طور کلان بخش درآمدهای ارزی ما رو تحت تاثیر قرار داده و کاهش داده که نتیجهش روی رفاه شهروندان اثر میذاره و از طرف دیگه هم بازارهای داخلی رو با اختلال مواجه کرده که باز هم به ضرر مصرف کنندگان تموم خواهد شد. خانم مهتاب قلی‌زاده، روزنامه‌نگار اقتصادی، سپاسگزاریم از وقتی که امشب به ما دادید.